الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين. اما بعد، بسم الله الرحمن الرحيم. عن عبد الله ابن عباس رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من حق الولد على الوالد أن يحسن أدبه ويحسن اسمه الحديث كما قال النبي صلی الله علیه و سلم. در قدم اول سلام خود را خدمت همه بینندگان و شنوندگان محترم رادیو تلویزیون تعلیمی و تربیتی ملی تقدیم میکنم. امیدوارم که در هر جایی که هستین جور و صحتمند و سلامت باشین. موضوع برنامه ما در ارتباط مسئولیت تربیتی اخلاقی یک مسلمان در ارتباط فرزندانش است. مسئولیت در برنامه گذشته مسئولیت و تربیتی یک فرزند به اساس ایمان و عقیده بود. درس گذشته مسئولیت یک پدر و مادر در ارتباط فرزندانش است که فرزندان خود را به اساس ایمان و عقیده راستین و درست فرزندان خود را تربیت بکنه. موضوع این برنامه ما مسئولیت پدر در ارتباط تعلیمی و تربیتی در باب اخلاق است که باید پدر و مادر استادان بسیار خوبی در بخش اخلاق با فرزندان خود باشند. یعنی پدر و مادر خودشان واقعا دارای اخلاق حسنه باشند، اخلاق خوبی داشته باشند تا اینکه فرزندانشان بناهن این اخلاق حسنه و درست را از پدر و مادر خود یاد بگیرن و نسل به نسل را انتقال بدن. به خاطری که به یک فرزند 4 شخص بسیار در زندگیش تأثیراتی داره: 1 پدر، 2 مادر، 3 استاد و 4 هم دوست انسان است که کسی که با اون نشست و برخاست دارین. اگر این 4 نفر در زندگی انسانهای موفق باشند و انسانهای که دارای اخلاق حسنه باشند، انشالله که فرزندان هم از اینها تقلید میکنن و انشالله که اینها هم دارای همین قسم اخلاق نیکو و خوبی را به خود کسب میکنن و در این حال انشالله که اینها این درس اخلاقی را به دیگران هم انتقال میتن. در ارتباط یکی از مسئولیاتی که پدر و مادر در قبال فرزند خود داره او در باب اخلاق است که انشالله در ارتباط سفارشات پیغمبر گرامی اسلام صلی الله علیه و سلم را در ارتباط اخلاق که احادیث از پیغمبر صلی الله علیه و سلم روایت شده، زیاد احادیث هست، به چند حدیث اکتفا میکنیم. از ایوب ابن موسی و هم از پدرش از جدش روایت میکند که رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمودند که بهترین چیزی که پدر و مادر به فرزندان خود میدهد او اخلاق نیکو است. یعنی ما نحل والد ولدا من نحل افضل من ادب حسن. یعنی هیچ چیزی را بهتر و خوبتر یک پدر و مادر به فرزندش تقدیم نکرده مانند اخلاق نیکو. یعنی بهترین هدیه و بهترین تحفه را که یک پدر و مادر به فرزند خود تقدیم میکنن و اخلاق حسنه و نیکو است. ممکن که در جهان امروزی بعضی مردم تو فکر میکنن که والا فلانی پدر بهترین پدر بوده، بسیار یک ساختمان، یک تعمیر بسیار زیبا و قشنگ و بچه خود هدیه و تحفه داده. یا ممکنه یک کسی که فکر کنه. بله، سلام علیکم رحمت الله. سلام علیکم. صحتتان خوب است مولوی صاحب؟ زنده باش. تشکر برادر. از کجا تماس گرفتین؟ چی سوال دارین؟ از چهارتلای وزیر آباد فقیر احمد محمد هستم. یک بار دیگه که شما تماس گرفتم گفتم که گولی میخورم تو اگر چی میشه از شما مشورت بوده. بدن خودم من خالکوبی زیاد دارم. خواه در بند پای چپم پای دار است که من در زندان زده بودم، دست راستم خالکوبی داره. چی مشورت میتین به این؟ درست از فقیر محمد صاحب، من در ارتباط براتون معلومات میدم. تشکر. زنده باش. تشکر. الله شما را خیر بده. ممکن یک کسی فکر کنه که بهترین پدر و پدری است که به فرزند خود بهترین یک موتری را خرید بکنه و در اختیار بچه خود قرار بده. یا همین گونه شاید یک کسی دیگه تو فکر کنه که بهترین پدر و مادر او کسی است که بهترین موبایلی که از او کرده دیگه مدل بالا نیست
به دختر و بچه خود خرید کرده. همین قسم شاید فکرها، مگر در این حدیث پیغمبر صلی الله علیه وسلم میفرماید که بهترین تحفه و هدایایی را که یک پدر و مادر به فرزند خود تقدیم می کند او اخلاق نیکو هست، که اخلاق نیکو و اخلاق درست را به فرزندان خود تعلیم دادن و اینها اخلاق نیکو خوبی را از پدر و مادر، از رفتار و از گفتار پدر و مادر خود اینها ایره یاد گرفتن و در زندگی خود عمل کردن. همین قسم از عبدالله بن عباس روایت است که فرمود که اکرموا اولادکم، قال النبی صلی الله علیه و سلم اکرموا اولادکم و احسن آدابهم. فرزندانتون را، یعنی به فرزندان خود اکرام بکنین، عزت بکنین، یعنی فرزندان خود را با اونها اکرام و عزت بکنین، یعنی به فرزندانتون احترام بگذارین و در عین حال و اخلاق و رفتار آنها را هم به بهترین وجه اصلاح کنید. به فرزندان خود احترام داشته باشین. فرزندانتون است، امانت های پروردگار به زیر دست شما هست، مگر اخلاق و آدابشان را اصلاح بکنین که اخلاقشان و آدابشان باید بر منهج راه و روشی که از پیغمبر صلی الله علیه و سلم از اصحاب یاران به ما مانده مطابق از او باشه. همچنین آمده پیغمبر صلی الله علیه و سلم فرمودن که علموا اولادکم و اهلیکم الخیر و ادبوهم. زن و فرزندانتان را خوبی و نیکی را برشان یاد دهید و درست تربیتشان بکنید. یعنی همسران خود را و فرزندان خود را و خویش و اقارب خود را نیکی را، طریقه نیکی کردن را برایشان تعلیم دهید که چگونه اینا نیکی بکنن، یعنی کدام کار اینا انجام بدن که اون از الله سبحانه و تعالی نیک باشه و الله از او راضی باشه. و همین قسم درست تربیتشون بکنین، چرا که این فرزندان را الله به دست شما امانت گذاشته و شما کوشش بکنین. همون طوری که در برنامه گذشته گفتیم مثل زمین زراعتی است که شما هر قسم کشت و زراعتی بکنین، اما کشت و زراعت را به شما بیرون میکنه. هر گونه‌ای که شما تربیتشون بکنین انشالله که اینا به مو شکل تربیت میابن و رشد میکنن و بزرگ میشن. عبدالله بن عباس هم فرموده، پیغمبر صلی الله علیه و سلم فرمودن که من حق الولد علی الوالد ان یحسن ادبه و یحسن اسمه. یکی از حقوق فرزند برگردن پدرش این است که او را خوب تربیت بکنه و نام شایسته و درست را به او انتخاب بکنه. یکی از حقوق یک فرزند بر بالای پدرش این است که او شخص را آداب درست را، یعنی او را تربیت درست بکنه و همین گونه یک نام نیکو خوبی را برش انتخاب بکنه. ابن حبان از حضرت انس خادم 10 ساله پیغمبر صلی الله علیه و سلم روایت میکنه که حضرت انس روایت میکنه که فرمود رسول الله صلی الله علیه و سلم که حدیث خیلی طولانی است، همین قسمتی که ارتباط میگیره به این موضوع ما و شما خدمتتون عرض میکنم. پیغمبر فرمودن که روز هفتم بعد از ولادت طفل، که یعنی طفل تولد میشه و 7 روزه میشه، از عوض از او عقیقه بکنین، یعنی یک گوسفندی را یا بزی را شما ذبح بکنین و قربانی بکنین و گوشت از او را به فقرا و مساکین توزیع بکنین و هم در روز هفتم نامگذاری بکنین و در روز هفتم هم سری از او تراشیده شود با وزن موی سری از او نقره یا طلا به فقرا و مساکین صدقه شود. و همین گونه تربیت اخلاقی از او از 6 سالگی آغاز میشه، یعنی وقتی که به 7 ساله میرسه آغاز میشه که شما اطفال خود را در نماز، یعنی چون ممیز شده عادات خوبی را برشون تعلیم بدین و 9 سالگی که شد، یعنی 9 سالگی را تکمیل کردن و به سن 10 سالگی خوابگاه های از اونها را علایده و جدا بسازین و به سن 13 سالگی وقتی که روزه نگرفت و نماز نخوان اونها را تهدید بکنین و همین به روزه گرفتن تشویق شود. اگر روزه نگرفتن اینها باید تهدید شوند و همین گونه وقتی که به سن 16 سالگی میرسه پدر برایش زن میگیره. بعد از اینکه برای از زن گرفت و ازدواج کرد، بعد از روزی که ازدواج کرد پدر از دست طفل خود میگیره، اما بچه خود میگیره از دستش که حالا دیگه ازدواج کرده. بعد میگه که من تو را تربیت کردم، آموزش دادم و برای تو زن گرفتم و به خدا پناه میبرم از فتنه تو در دنیا و در عذاب آخرت.
یعنی در اینجا میگه که من یعنی با خدا پناه میبرم از فتنه تو در دنیا و عذابت در آخرت. یعنی پدر اولاد خود را تولد میشه، در روز 7 روزه کشد، گوشت ازار میته، نام برش انتخاب میکنه، در روز هفتم عقیقه میکنه برش، در روز هفتم موی سرش تراش میکنه، در روز هفتم نامگذاری میکنه، به سن 7 سالگی شد به نماز تشویقش میکنه، به سن 10 سالگی رسید اگر نماز نخوان تهدیدش میکنه، یعنی زده میزنه او را و دمیش سن 10 سالگی خوابگاه از اینا رو علایده میکنه، به سن 13 سالگی را تکمیل کرد و 14 سالگی روزه نگرفت، همین شکل تهدید میشه. به سن 16 سالگی و 17 سالگی و 18 سالگی رسید برش زن انتخاب میکنه و یا اگر دختر بود ازدواج میکنه و خونه بخت خود میره. وقتی که مسئولیت را ادا کرد بعد از دست بچه خود دختر خود میگیره و میگه که من تو را درست تربیت کردم و همین گونه آموختی، علم آموختی، قرآن کریم را، حدیث را، رای حلال و حرام را همگی را فهمیدی، آلی من بالا پناه میبرم از فتنه تو در دنیا که تو مرا به کدام فتنه دچار نکنی و از شر تو ما بی آبرو بی عزت نشو و همین گونه به عذاب تو در آخرت به الله پناه میبرم که به خاطر تو روز قیامت من عذاب نشو. یعنی این حدیث واقعا این حدیث در زمینه تربیت اخلاقی فرزندان نتیجه میگیریم که واقعا مربیان خصوصا پدر و مادر یعنی مسئولیت بزرگی در اخلاق فرزندانشان دارند. یعنی از این حدیثی حضرت انس که خدمتتون عرض کردم که پیامبر صلی الله علیه و سلم چنین کاری کردن و گفتن که باید یک شخص این کار کنه و از این را دانسته میشه که پدر و مادر در ارتباط اخلاق فرزندانشان یعنی بسیار مسئولیت عظیم و بزرگی را دارن. اگر این مسئولیت خود را ادا نکنن حتما روز قیامت مورد بازخواست قرار میگیرن. همونطوری که حضرت انس میفرماید که در اخر میگه که من به الله پناه میبرم از فتنه تو در دنیا و از عذاب تو در آخرت. یعنی در دنیا به کدام فتنه دچار نشم به خاطر اولاد و در قیامت هم به خاطر از این فرزند من عذاب نشم. چند سوالی که اینجا مطرح شده سوالات را جواب میتیم، بعد از او به ادامه موضوع میپردازیم. فقیر محمد از ناحیه 10 از چهارقلای وزیرآباد 2 سوال کردن. یک سوالشون این بود که اینا بودن معتاد، تداوی کردن، حال صحتمند و سلامت شدن، اما اثرات معتاد که به مواد مخدر بودن هنوز هم در بدنشان دیده میشه. در ارتباط گفتن که اما اثرات معتاد بودنشان که اعتیاد به مواد مخدر بودن در وجودشان هنوز هم مثلا قسمت‌های شب گفتن خوابشون نمیاد. دیگه ناگزیر هستن که تابلت‌های خواب را استفاده کنن. خب برادر گرامی شما به دکتر یک بار مراجعه کنین به خاطر از اینکه این تابلت‌هایی که شما برای خواب استفاده میکنین این هم خودش باز به شما اعتیاد شما هم باز معتاد میشین. یعنی اگر از اون مواد مخدر او را ترک کردین آل معتاد به تابلت‌های خواب نشوین. حتما اینها دیگر یک اضرار و ضررهای دیگه داره که شما به دکتر متخصص مراجعه بکنین که چطور این تابلت‌های دوای به حساب برای خواب که شما باید به خواب برین او را هم ترک بکنین و یک جایگزین دیگه داشته باشه که با دکترای خود در ارتباط مشوره کنین چون اونا بهتر و خوبتر میفهمن. و در این صورت گفتن که اگر یک انسان مثلا همینطور تابلت‌های خواب میخوره و در امی اگر از دنیا وفات بکنه آیا خاتمه نیکو برای ازی نصیب شده؟ بله اگر نماز خفتن خود را خوانده، پای به وضو بوده، نمازهای خود را خوانده، اگر این نمی تابلت خواب را به خاطر که بسیار جان درد است و وضعیتش خیلی خراب است دکترم برش گفته که باید دوای خواب استفاده کنه، همین دوای خواب را میخوره، اگر مقدرات از این وقتی از این به این پره شده باشه و از دنیا وفات بکنه چون نماز خفتن خود را عشای خود را خوانده انشالله که خاتمه نیکو را الله برش نصیب میگردونه. چرا که در حدیث میگه که پیغمبر صلی الله علیه و آله میفرماید که من اراد الله بعبده خیرا استعمله. وقتی الله سبحانه و تعالی با بنده خود اراده خیر بکنه او را در یک کار میگماره و مصروف میسازه. فرمودن که و ما استعمله یا رسول الله او را به چی کار میگماره و مصروف میسازه پیغمبر الله؟ پیغمبر صلی الله علیه و آله فرمودن که یوفقه لعمل صالح قبل موته. او را الله توفیق انجام عمل صالح را پیش از وفاتش برش نصیب میگردونه. یعنی پیش از اینکه وفات بکنه یک عمل صالح، یک کار خیر، یک کار نیک را انجام میده.
یعنی نماز خودش دیگه خاتمه نیکو است به انسان مومن مسلمان. و مسئله سوال دیگه شون این بود که گفتن خالکوبی کردن در وقتی که در زندان بودن و بندی بودن و در اون وقت خالکوبی کردن. خالکوبی دو قسم است، یکی خالکوبی موقت است، یکی دائمی است. خالکوبی موقت خود دور میشه، از بین میره و در اون مشکلی نیست، اما خالکوبی دائمی که کسانی که در پوست خود ایتو به شکل جراحی انجام دادن، حک کردن به پوست خود، یعنی آل او ممکن نیست غیر از اینکه پوستی از او مکمل خراشیده شود. در ارتباط علما گفتن که شخص توبه بکنه، از کرده خود پشیمان شود، انشالله که دیگه در زندگیش به عمل خود رضایت نداشته باشه، راضی نباشه، پشیمان باشه، تصمیم قاطع داشته باشه که در آینده دیگه این کار انجام نمیده، انشالله که توبهشان به درگاه الله پذیرفته میشه و قبول میشه. سال دیگه که مطرح کردن یکی از بینندگان ما گفته زکات برای فرزندان آدم آیا میشود یا خیر؟ زکات به کسانی که نفقه از اونها بالای شما واجب باشه، به طور مثال به فرزندها. بله سلام علیکم. بله سلام علیکم. و علیکم السلام. خوب هستیم. ما از شفیق الله از ولایت فاریاب تماس شدیم. شفیق الله از ولایت فاریاب، بفرما شفیق الله. مردن در خود تعبیر دارد مناسب؟ درست، من در ارتباط براتون معلومات میدم. من خوابتون گرفتم. مردن در خواب چی تعبیر دارد؟ یادداشت کردم برادر شفیق الله، معلومات میتونم برات. شکر. در ارتباطی که زکات به چند کس نمیشه. یکی پدر و مادر زکات خود را به فرزندان خود داده نمیتونن، به خاطر از اینکه اگر فرزندانشان فقیر و بیچاره باشه، وضعیت اقتصادی خوبی پدر و مادر خوب باشه، باید پدر و مادر به فرزند خود کمک و همکاری بکنن. و همین گونه فرزندان نمیتونن که صدقه زکات خود را، صدقه فطر خود را به پدر و مادر خود بپردازن، چرا که وقتی پدر و مادر فقیر و بیچاره میشه، نفقه از این به گردن فرزندانش واجب است که باید اینها نفقه از اونها را بکشن. و همین گونه شوهر نمیتونه که صدقه فطر خود را یا زکات خود را به خانم خود بپردازه، به خاطر که نفقه خانم بر عهده شوهر است. بنان با این مردم نمیتونین. اما یک کس میتونه که یک برادر و برادر دیگهش زکات خود را بپردازه، در صورتی که زندگیش علایده است، خرج و مصرف هر کس علایده است. و همین گونه میتونه که به خواهر خود صدقه فطر خود را بپردازه. و همین گونه یک نفر میتونه که به داماد خود صدقه فطر زکات خود را بپردازه، به داماد خود، به خیاشنی خود میتونه بپردازه. بنان این جواز داره، اما پدر نمیتونه به بچه خود زکات خود را بپردازه. همین گونه فرزندان نمیتونن که زکات خود را به پدر و مادر خود بپردازن. برادر شفیق الله از ولایت فاریاب سوال کردن، البته سوالشون در ارتباط خواب بوده که مردن در خواب چی تعبیر داره. مردن را علما دو تعبیر کردن. یک تعبیر به این که ممکن که بیننده خواب که خواب میبینه مرده، نمازاش از پیش ترک شده باشه، به ترک نماز است، به ترک از این است که یاد الله را نکنه، کوشش بکنه که بیننده خواب همیشه زبانش تر به یاد پروردگار باشه، چرا که در حدیث آمده الذی یذکر ربه و الذی لا یذکر ربه مثل الحی و المیت. کسی که الله را یاد میکنه مانند زنده است و کسی که الله را یاد نمیکنه مانند مرده است. و دوم تعبیرش علما به تغییر و تبدیلات در زندگیش تعبیر کردن که در زندگی بیننده خواب یک تغییرات بسیار خوبی میاد ان شاء الله که تغییرات مثبت و خوبی بیاید. در ارتباط البته موضوع برنامه گفتیم که یعنی مسئولیت پدر و مادر در قبال فرزندانشان در مسئله تربیت اخلاقی و یک در ساحه‌های مهمی از پدر و مادر برای فرزندانشان او درس اخلاق باشه. درس اخلاق واقعا خیلی مهم است که در ارتباط اخلاق از علما زیاد البته زیاد یعنی اقوالی دارن که بعضی علما گفتن که یعنی بدون اعتقاد به 3 چیز اخلاق البته معنی ندارد. یکی به توحید و یگانگی پروردگار و همین گونه به حساب و کتاب پس از مرگ، به جنت و دوزخ. یعنی اخلاق اگر انسان اخلاق داشته باشه در پلوی از او به این اصول دین که عبارت از توحید، نبوت و معاد است، یگانگی پروردگار و به روز قیامت و به پیغمبر صلی الله علیه و سلم، کسی اگر ایمان نداشته باشه
بازی اخلاق از این معنی نداره. یعنی اخلاق با دین البته همونطور پیوند خورده. در ارتباط سالی که یک بیننده ما پرسیدن، سالشون این بود که گفتن که مدت 20 سال میشه که یکی از عیورانشان از زیاد پشتی از اینها تهمت کرده و تهمت میکرده. خب در برنامه گذشته ما شما این موضوع را بررسی کردیم که کسی که تهمت میکنه این بسیار یک گناه عظیم و بزرگی است. خصوصا باز تهمت از خود مراحلی داره. اگر یک کسی را به یک عمل زشت، به یک گناه که مثلا غیر اخلاقی باشه به این تهمت بکنه، اونم شخصی که تهمت شده، اونم شخص تهمتگر بیایه از پیش از او ثبوت بخواه. از لحاظ شرعی اگر این مسئله به محکمه بیایه، اونم شخصی که تهمت کرده برای تهمتش اگر 4 شاهد نیاوره 80 تازیانه 80 شلاق زده میشه تا یک پند و عبرت باشه به دیگران که دیگه در آینده در آبرو عزت یک کسی تعرض نکنه. یعنی واقعا بسیار گناه عظیم و بزرگی است که بعضی از اشخاص هستند که بی‌باکانه در ارتباط یک شخص فیصله میکنن که او شخص این تو یک آدمی غلط است، در حالی که ندیده نشنیده به اساس اونم شک و شبهه خود فیصله میکنه و گمان میکنه که الله سبحانه و تعالی قرآن کریم میفرماید که یا ایها الذین آمنوا اجتنبوا من الظن ان بعض الظن اثم ولا تجسسوا ولا یغتب بعضکم بعضا. ای کسانی که ایمان آوردین از گمانی بد اجتناب بکنین، به خاطر اینکه گمانی بد این گناه است. و بعد فرمودن ولا تجسسوا، تجسس نکنین، در جستجوی برملا ساختن گناهان دیگر نشوین. یعنی کسایی که تهمت میکنن زیاد پشت یک کسی را میگیرن، در حالی که اینها مسئولیت اصلاح خود را دارن. اگر یک کسی را میبینین که به یک راه غلط روان است، شما حق دارین که او را نصیحت بکنین، راه درست را براش نشان بدین. اما تهمت کردن بسیار گناه عظیم و بزرگی است. بنان و در پلوی از او گفتن که بیننده ما که چیزهای عجیب و غریبی را میبینن. شما کوشش بکنین که وقتی که میخوابیدین در جای خود قرار میگیرین، اول کوشش بکنین سوره آیت الکرسی را، آیه 255 سوره بقره را 3 بار بخوانین و بعد از او قل یا ایها الکافرون، قل هو الله احد، قل اعوذ برب الفلق و برب الناس را 3 بار بخوانین و کف دست خود شف بکنین، در تمام اعضای بدن خود بمالین، به طرف راست بخوابین. انشالله که دیگه خوابه های عجیب و غریبی را انشالله که نمیبینین. گفتیم مسئولیت یک پدر و مادر در قبال فرزندانشان، خصوصا در بعد اخلاقی، باید فرزندان خود را از 4 پدیده و که از قبیح‌ترین و بدترین اعمال، خصوصا از پسترین صفات است، باید فرزندان خود را دور داشته باشند. یک پدر و مادر از 4 اعمالی که واقعا قبیح‌ترین و پسترین و زشترین اعمال است که اخلاق یک مسلمان را زیر پای میکنه، پدر و مادر مسئولیت دارند که در ارتباط این 4 پدیده و 4 خصلت زشت و بد فرزندان خود را هشدار دهند و اجازه ندهند که با این خصلت‌های زشت و بد نزدیک شوند. و 4 خصلت عبارت است: اول از پدیده دروغ، یعنی پدر و مادر کوشش بکنه که فرزندانشان این خصلت بد را به خود انتخاب نکنند، دروغگوی نباشند. دوم پدیده دزدی، یعنی از اعمال و عادت دزدی است که از دزدی کردن ولو که از خردترین از 1 روپه که از خانواده دزدی میکنن، اینمی زمینه را برشون مسدود بسازند، راه حل برش نشان بدن که به دزدی عادت نکنن. و سوم فحاشی و دشنام دادن، دو زدن، دشنام دادن. پدر و مادر جلوی از این را بگیره و اجازه ندهد که فرزندانشان دو زدن و دشنام دادن را به خود عادت دهند. و 4م پدیده فساد و بی‌بندوباری است، فساد پیشه نباشند. این 4 پدیده و 4 عادت زشت را که و 4 خصلتی که واقعا از قبیح‌ترین و زشت‌ترین خصلت‌هایی است که در ابتدا باید پدر و مادر متوجه فرزندان خود باشند. هر کدام از این انشالله که به صورت مفصل
و مشرح خدمتتان تقدیم میکنم. امیدوارم که انشالله همه ما و شما بتوانیم که در ارتباط فرزندان خود این مسئولیت ها را متوجه باشیم و فرزندان خود را از این امراض مهلکه و کشنده دور داشته باشیم. از دیدگاه دین مقدس اسلام از زیشترین پدیده های اخلاقی اینمی 4 خصلت است که خدمتتون عرض کردم. بر والدین واجب است و فرض است که در مقابله با این پدیده های زشت و بد سعی بکنن و تلاش بکنن که اذهان و فکر اولادهای خود را متمرکز بسازن که از این پدیده ها دور باشن. یعنی فکری باید فرزندانشان تربیت شوند. فکری تربیت شوند که این پدیده ها را بد ببینن، ولو که پدر باشه یا نباشه، الله واحد لا شریک را حاضر و ناظر بدانن و این اعمال را ترک بکنن. امام بخاری و امام مسلم از عبدالله ابن عمرو ابن العاص روایت میکنه که پیغمبر صلی الله علیه و سلم فرمودن که اربع من کن فیه کان منافقا خالصا. 4 خصلت اگر در یک انسان مؤمن مسلمان موجود باشه، او شخص منافق خالص است. و من کان فیه خصله، اگر کسی از این خصلت ها یکی در او موجود باشه، یعنی کان فیه خصلت من النفاق، در حقیقت یکی از خصلت های نفاق و منافق در او موجود است تا یکی او را ترک میکنه. از جمله اذا تو من خانه، امانت وقتی که به او داده شود خیانت بکنه، و اذا حدث کذب، وقتی که سخن میگه در سخن خود دروغ بگوید، و اذا عاهد غدر، تعهد ببنده در او خیانت بکنه، یعنی در همون تعهدی که کرده پیمان شکنی بکنه، و اذا خاصم فجره، و هنگامی که با یک کسی جنگ بکنه جا به جا داودش نام بده. یعنی اگر این 4 خصلت در یک شخصی موجود باشه، او شخص منافق خالص، یعنی منافقی که منافق عملی است. 2 نوع نفاق است. یک نفاق اعتقادی است که او کفر است دیگه، کفر در قلب خود پنهان کرده و ظاهر خود مؤمن جلوه میتا، در حقیقت او کافر است که الله در قرآن کریم میفرماید ان المنافقین فی درک الاسفل من النار، این منافقین در زیر پای کفار قرار دارند. یک نفاق عملی است که این خصلت ها در کسی موجود باشه. اگر 4 خصلت در او موجود باشه، منافق خالص عملی است. اگر یکی از خصلت ها در او موجود باشد، یعنی یکی از خصلت های نفاق در او موجود است تا یکی او را ترک بکنه. همین گونه حضرت ابو هریره روایت میکنه که رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمودن 3 لا یکلمهم الله یوم القیامه. 3 شخصی است که الله امتال با اونها در روز قیامت صحبت نمیکنه، گپ نمیزنه. ولا یزکیهم، پاکشان هم نمیکنه. ولا ینظر الیهم، به سویشان نظر رحمت هم نمیکنه. ولهم عذاب علیم، برای از اونها بسیار عذاب دردناک است. او 3 نفر کی است؟ شیخ زانین، موی سفیدی که به سن کهولت و کهنسالی رسیده هنوز مرتکب زنا میشه. و همین گونه ملک کذاب، یعنی پادشاه دروغگو، به رعیت خود دروغ میگه، فریب میته رعیت خود را، چیزهای میگه به او عمل نمیکنه. و عائل مستکبرون، و همین گونه همو کسی که فقیر است و او متکبر است. عائل مستکبرون یعنی سرپرستی که به زیردستانش تکبر میکنه، سرپرستی که به زیردستان خود تکبر میورزه. یک کسی به یک اداره، به یک پست و به یک مقام رئیس یک به حساب اداره مقرر شده، یا مدیر یک اداره مقرر شده، یا وزیر مقرر شده، با زیردستان خود از خشونت، تکبر، استکبار، یعنی این شکل رفتار میکنه. یعنی این هم از جمله کسانی است که الله سبحانه و تعالی در روز قیامت با اینها نظر رحمت، یعنی با اینها تکلم نمیکنه، از گناه ها پاکشان نمیکنه و به سوی از اینها نظر رحمت نمیکنه و برایشان عذابی بسیار علیم و دردناک است. یعنی از جمله سرپرستی که به زیردستانش فخر میفروشد و تکبر میکنه. یعنی این واقعا بسیار یک عمل شنیع و زشتی است که الله سبحانه و تعالی عظیم و شما را نجات بده. در ارتباط پدیده دروغ و عادت دروغ که این از قبیح ترین و زشت ترین خصلت ها است،
حضرت عبدالله بن مسعود روایت میکنه که رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمودن که ایاکم والکذب، شما از دروغ خودداری بکنین، دور بسازین خود را، از دروغ اجتناب بکنین. چرا؟ فإن الکذب یهدی للفجور، یقینا دروغ انسان را به فجور، به گناهات تشویق میکند. و این الفجور یهدی للنار، و این گناه ها انسان را به آتش میکشونه. و ما یزال العبد یکذب یا یکذب حتی یکتب عند الله کذابه، همیشه یک شخص دروغ میگه، حتی و یتحر الکذب، کوشش میکنه که دروغ بگوید، حتی یکتب عند الله کذابه، حتی نزد الله سبحانه و تعالی دروغگوی نوشته میشه. یعنی این دروغگویان از جمله دروغگویان نوشته میشه. کس دروغ میگه، حتی قصد میکنه، تصمیم میگیره، فکر میکنه که یک دروغ بسازه. یعنی برای زشت و قبیح بودن این کافی است که الله سبحانه و تعالی و پیغمبر صلی الله علیه وسلم دروغ را خیانت بزرگ نام نهاده، یک خیانت خیلی بزرگ. یعنی برای ما همین کافی است که این بفهمیم که واقعا زشت است و قبیح است، همین که پیغمبر صلی الله علیه وسلم دروغ را یک خیانت بزرگ نامگذاری کرده. سفیان ابن اسید الحضرمی روایت میکند که گفت رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمودند کبرت خیانتا ان تحدث اخاک حدیثا هو لك مصدق و انت له به کاذب. یعنی چی خیانت بزرگی است که با برادرت سخن بگویی او گپ تو را تصدیق بکنه در حالی که تو برایش دروغ میگی. یعنی بزرگترین خیانتی است که یعنی برادرت، تو با برادر خود گپ میزنی، سخن میگی، او گپای تو را میپذیره و قبول میکنه در حالی که تو برایش دروغ گفته روانی، در حالی که خودت میفهمی که دروغ است. بزرگترین خیانت این است که شما به یک نفر یک حرفی میگین و او بیچاره گپ شما را میپذیره و قبول میکنه، اشک میریزه در حالی که تو برش دروغ میگی. میفهمی گپای تو فقط از همین گرونت پایین نیست، شخص را با این حرفهای خود فریب میده. این بزرگترین خیانت است که متاسفانه بسیار از اشخاصی هستند که با دروغ امرار معاش میکنن، با دروغ یعنی پیسه دریافت میکنن، با دروغ از مردم پول و پیسه میگیرن. یعنی بسیار یک عمل زشت و بدی است که الله سبحانه و تعالی ما و شما را از این مرض مهلکه و تباکن ما و شما را نجات بده. دروغ گفتن به اطفال، واقعا بعضی اوقات پدر و مادرها به اطفال خود دروغ میگن. دروغشون مثلا به بهانه ساکت کردن طفل، یک طفل گریه میکنه، میخواد که او را به حساب بهانه کنه، او را ساکت بسازه، یا مثلا برش یک دروغ میگه. به عنوان مثال طفلش گریه میکنه، گریه نکن، من یک ساعت بعد شما را به شکر میبرم، یا گریان نکن، من برای شما مثلا فلانه تحفه و جایزه خرید میکنم. یعنی گپا باز میبینی که در اون ساعت پدر و مادر اونمو وعده ای را که به اطفال خود کردن وفا نمیکنن. در حقیقت یک درس دروغی را به فرزندان خود ما تدریس کردیم که او را از ما یاد میگیرن. از همین خاطر است که مربی اول اسلام پیغمبر گرامی اسلام صلی الله علیه و سلم امت خود را و همه اولیاء و همه مربیان را همیشه دستور دادن که شما با فرزندانتان خودتان دروغ نگویید، هرچند که به قصد سرگرم کردن یا به خاطر کدام تشویقی یا به خاطر کدام شوخی و مزاح هم باشه. چون اگر شما مزاح میکنین به اطفالتان، مگر اینمی دروغ شما نزد الله متعال نوشته میشه، کراما کاتبین ایره می نویسن. عبدالله ابن عامر روایت میکنه که گفت روزی ما پیش پیغمبر صلی الله علیه و سلم، یا در روزی در خانه بودم که پیغمبر صلی الله علیه و سلم اونجا تشریف داشتن. مادرم میگه مرا صدا کرد، گفت بیا چیزی به تو میدهم. پیغمبر صلی الله علیه و سلم فرمود آیا واقعا تو میخوای به او چیزی بدهی؟ مادرم گفت بله میخوام. گفت که
چی میدی برش؟ گفت من خرما برش میدیم. پیغمبر صلی الله علیه و آله فرمود اگر با او چیزی ندهی خداوند متعال برای تو را در جمله دروغگویان و این گپ تو را در جمله دروغ می نویسه. یعنی حتی مادر برای طفل خود میگه بیا تو من برای تو چیزی میدهم. در ارتباط گفتیم پدیده دروغ، اینجا یک قصه و داستان بسیار مختصر خدمتتون عرض میکنم در ارتباط شیخ عبدالقادر جیلانی رحمه الله. شیخ عبدالقادر جیلانی یکی از علمای بسیار بزرگی هست که ایشان از اول خودشون میفرمایند که از اول زندگی بنای تمام امورم را و کار خود را فقط بر راستگویی گذاشتم که باید در تمام عمر خود هیچ وقت دروغ نگویم، در تمام امور زندگی خود راست باشم. در یک وقت میگه یک سفری داشتم به خاطر جهت دریافت علم از طرف مکه مکرمه به طرف بغداد. میگه از مکه به بغداد حرکت کردم به خاطر آموختن علم. وقتی که به همدان رسیدم که اونجا مردمای دزد راهزنان رای کاروان را گرفتن به خاطر که مال و ثروت و سرمایه از اونو را بگیره. وقتی که به من رسیدن گفتن که پیسه داری؟ گفتم بله آن 40 دینار امرای خود دارم. میگه مرا یکیش تله کرد، گفت برو تو رشخنده میکنی سری ما تمسخر رشخنده میکنه. مرا تله کرد، من حساب چی کردم از اونجا عبور کردم و دیگه مردم پول و پیسه گرفت. در دیگه قسمت آمدیم که باز هم در گیری امی مردمای دزدا زدیم که پول و پیسه مردم را دزدی میکردن. خلاصه در سر مکه رسید، گفت پیسه داری؟ گفتم بله آن 40 دینار دارم. یعنی زیاد پیسه بوده، چون این پیسه بود که به خاطر اما خرج و مصرف تحصیلی خود مادرم برام داده بود که را مصرف کنم. وقتی میگه گپ گفتم مرا به اون پیش رئیس دزدا بردن که این نفر 40 دینار داره امرای خود. وقتی می رفتم رئیس دزدا به من گفت که سوال کرد، گفت تو چی طور که چی باعث شد که تو راست بگویی که اینقدر مثلا پیسه ما یعنی تو تلاشی کردیم پیسه را پیدا نکردیم، تو چی طور گفتی که من 40 دینار دارم؟ بعدی شیخ عبدالقادر جیلانی میگه که من با مادر خود که اولین مربی ما بود و یکی از درس‌های اساسیش به من این بود که در زندگی دروغ نگویی و به مادر خود من تعهد و عهد و پیمان بسته کرده بودم که در تمام عمر خود دروغ نمیگم. دیگه از همین خاطر ترسیدم که به تعهدی که به مادر خود بسته بودم، استادی ما بود، معلمی ما بود، تعهدی که به مادر خود بسته بودم نخواستم که این تعهد را خیانت بکنم و به شما دروغ بگویم. شما که از من پرسان کردین که پیسه داری؟ من دیگه چطور میگفتم ندارم، در حالی که من بود پیسه پیشم. من گفتم که برای 40 دینار پیشم است. وقتی میگه این گپ گفت خشیت و ترس تمام وجود رئیس ای دزدان را فرا گرفت. این گپ زد، یک بار فریاد زد و گریبان خود را چیر و پاره کرد و گفت تو میترسی که با تعهد و عهدی که با مادرت بسته ای خیانت نکنی، در حالی که من تعهدی که با پروردگار خود بسته کردم. هیچ طور میشه تو با تعهد مادر خود که اینجا دروغ نمیگی و ما با تعهدی که با پروردگار خود بسته کردم چطور من نترسم از عواقب ازی؟ بعد همونجا میگه رئیس دزدان به تمام کسانی که زیر دستانش بود صدا کرد، گفت که مالی را که از مردم دزدی کردی از پیش مردم گرفتین، پس دوباره برشان بر بگردانین. بعد همونجا شیخ عبدالقادر جیلانی را شاهد میگیره، میگه شاهد باش که این همین لحظه من توبه کردم، من توبه کردم دیگه هرگز این کار انجام نمیتونم، دزدی نمیکنم. همه دزدان گفتن که تو بزرگ ما هستی، امروز که تو بزرگ ما در توبه و بازگشت به جانب پروردگار هستی، بنا ما هم توبه میکنیم و این کار انجام نمیدیم.
یعنی از صداقت و راستی شیخ عبدالقادر جیلانی بسیاری از مردم از این عمل زشت و بد دست بردار شدن. یعنی هدف اینجایی است که یکی از مسئولیت هایی که والدین پدر و مادر در قبال فرزندانشان دارن همین پدیده دروغ است. چرا که در بسیار احادیث پیامبر صلی الله علیه و سلم فرمودن که مسلمان آیا بزدل میشه؟ گفت بله. خب یاد کردن ای میشه او میشه، پیغمبر فرمود بله. المسلم یکذب، آیا مسلمان دروغ میگه؟ گفت نه، مسلمان دروغ نمیگه. ممکن دیگه اشتباه ها و خطاها و گناه از پیش رخ بده، مگر انسان مؤمن مسلمان هیچ وقت دروغ نمیگه. و همین قسم در حدیث پیغمبر صلی الله علیه و سلم فرمودن کسی که زبان خود را به همه ضمانت بکنه که دروغ نمیگه، پیغمبر صلی الله علیه و سلم فرمودن که من جنت را برای از اون شخص ضمانت میکنم. دیگه دروغ بسیار پدیده زشت و بدی هست و پدر و مادر در این مسئله یعنی مسئولیتش خیلی عظیم و بزرگی است. بعض اوقات مثلا پدر به خانه نشسته است، یک کسی پشت دروازه تک تک میکنه، بچه میره که کی هستی کاکا؟ میگه فلانی. بگی که پدرت هست یا خیر؟ باز میاد پدرش میگه که فلانی نفر در پشت دروازه آمده. پدر چی میگه؟ برو بگو که پدر من نیست خانه، یعنی پدر من در خانه نیست. اینجا واقعا در حالی که او بچه طفلی که ذهنی از او یعنی مانند ورق سفید است، خالی از ذهن است، هر آنچه که از پدر میشنود در اینجا ذخیره میکنه، از مادر میشنوه ذخیره میکنه، از استاد میشنوه ذخیره میکنه، از دوست میشنوه ذخیره میکنه، در ذهن خود جای به جای میسازه. که ما و شما در برنامه گذشته خوانیم که کل ولد یولد علی الفطره، هر طفل که تولد میشه به یک فطرت سالم و درست تولد میشه. بعد اینجا دیگه رولی مهم را کی بازی میکنه؟ پدر و مادر و محیطی که انسان زندگی میکنه. دیگه از این خاطر بعضی اوقات این دروغ را ما و فرزندان خود. حضرت عمر با پیغمبر صلی الله علیه و سلم در راه میرفتن، عبدالله بود والله علم از پشت حضرت عمر صدا کرد، گفت که من همراهتان میرم. پیغمبر حضرت عمر گفت که نرو، از بازار چیزی برات میآورم. پیغمبر صلی الله علیه و سلم گفت چیزی در جیبت داری؟ گفت بله. گفت اگر نمی داشتی باز دروغ میگفتی. که پیغمبر صلی الله علیه و سلم فرمود که کسی که دروغ میگه و یتحر الکذب و کوشش میکنه که دروغ بگه، حتی یکتب عند الله کذاب، حتی نزد الله امتلاء جمله دروغگویان محسوب میشه. گفتیم که پدیده اول که باید پدر و مادر بسیار محتاط باشه و متوجه باشه که به این مرض گرفتار نشوند. یعنی ما و شما در ارتباط فرزندان ما کوشش میکنیم طفلک های خود واکسین که پیش دکتر ببر، به خاطر از اینکه مرض ساری است که حتی یک کسی زکام میشه در نزدیک از اون نمیمانیم که به خاطر که مرض یزو به نچسبه. یا همین قسم یک میمون بیای و خانه ما و شما که زکام باشه، از زکامی از او انتقال بکنه یک کسی دیگه مریض شه، چقدر جنجال ما کلان میشه. که والا یعنی ما از این مرضهای جسمانی بسیار متوجه هستیم که فرزندان ما به این مرض گرفتار نشه، اما در حالی که این خطرناکترین مرضی که باید تداوی شود وگرنه دامنگیری جامعه میشه، خانواده را تباه میسازه، برباد میسازه، متاسفانه در این امراضها ما متوجه نیستیم. امراض اول که گفتیم پدر مادر بسیار متوجه باشه پدیده دروغ و مرض دروغ بوده. دوم پدیده دزدی هست که پدر مادر باید متوجه باشه که فرزندانشان به دزدی عادت نکنند. یعنی خطر دزدی پدیده کمتر از دروغ نیست، بلکه همین دزدی هم اساسش دروغ بوده. آهسته آهسته انسانی که دزدی کرد دروغ هم میگه. همین اساس کلی گناه ها دروغ است. انسان همین هر گناهی را که انجام بده ولی یک دروغ برای از اون میسازه. و دزدی هم یک عمل بسیار زشت، خصوصا در محیطی که اون محیط عاری از اخلاق اسلامی باشه. عاری از اخلاق اسلامی باشه در اونجا دزدی خیلی زیاد است. متاسفانه امروز میبینی در کشورهای اسلامی دزدی زیاد است. علتی است که ما فکرن اگر ما مسلمان باشیم باید در کشورهای اسلامی اصلا دزدی وجود نداشته باشه. بله سلام علیکم. سلام علیکم مولوی صاحب. و علیکم السلام و رحمت الله. جور هستین ان شاء الله بخیر هستین؟ الحمدلله زنده باش، تشکر.
بفرمایید. مولوی صاحب ما اگر بیادرها کل ما یک جای هستیم، اگر در پیسه خانه شریک است، اگر یک کمک تا بالا شد بین ما، این چی رقم مسئله است؟ این گناه داره نداره؟ یکم تو مثلا یک هزاری 500 پت میکنه از یکی دیگه به جیبش نگاه میکنه، این گناه داره نداره؟ درست از ارتباط براتون معلومات میتونم برادر گرامی. تشکر. برادر گرامی ما در ارتباط سوال کردن انشالله مربوط میشه و این پدیده دزدی میآید. برادر گفتن 4 تا برادر 3 تا برادر هستند در یک خانواده به صورت مشترکانه کار میکنن. مدارک درآمد و مدارک مصرف همگیشان مشترکانه است. برادر گرامی وقتی که شما 4 تا برادر هستین، تا زمانی که شما واقعا کلی برنامه های شما واضح باشه، 1 روپیه تا 100 روپیه که مصرف میشه درآمد میشه باید به پیش کلی واضح باشه. تا اون زمان در خانه شما خیر و برکت است، در تجارت شما خیر و برکت است، در کار و بار شما خیر و برکت است. اگر در جمع از این 4 برادر یک برادری باشه که در جان 3 تا برادر دیگر میزنه، یعنی معنای گپی می است که یعنی به صورت پت و پنهان از همین پول مشترک به خود ذخیره میکنه یا به کسی دیگه پیسه میده که او در دیگه جا کار میکنه، در حالی که این مدرک و در مدرک از این همگی مدرکی بوده که کلی برادرها در این خواهرها و برادرها شریک هستند. باز در این صورت ذهب البرکه، برکت از این خانه میره. در یک خانواده مسلمان ها همیشه خیر و برکت است تا زمانی که در این خانه است خیانت صورت نگیره. زمانی که خیانت صورت گرفت، خیر و برکت هم از کار و بار از این خانواده رخت سفر میبنده. از این خاطر برادر گرامی این نکته باید متوجه شویم که بعضی خانواده ها اسباب تخریب و خیر و برکت که از خانه میره، کار و بار خیلی خوب است مگر پیسه وجود نداره. این علتش نمی است که یکی از برادرها متاسفانه به صورت پت و پنهان به خود پیسه جمع میکنه که اگر روزی از روزها که اینها با هم سازش نکنن و جدا شوند یک پولی داشته باشه. که مثال های از این ما از این طریق برنامه زیاد شنیدیم که برادر 2 تا برادر بودن کار کردن، به طور مثال 3 برادر بودن کار کردن، یکی از این در تجارت کار و بار مصرف، دیگه از این از همین پول و پیسه که از همین تجارت مشترکانه که به دست آورده به خود خانه خریده، به خود زمین خریده، به خود موتر خریده. حالی که اینها خواستن جدا شوند، برادری که همیشه در ولایت‌ها کار کرده و زحمت کشیده برای از او چیزی نه. برادر این زمین خب به نام ما است قباله. برادر ما و شما خو یک جا شرکتمان یکی، کارمان یکی بوده. حالا تو چطوری خانه را به نام خود خریدی؟ زمین به نام خود. ولات دستت خلاص هر جایی که میری از پیسه ما، یعنی 60 مور به نام ما. و برادرها دیگه خوش بودن که شاید که در قبالت نام ما هم گنجانیده شده باشه، اما وقتی که حالا بیرون کشیده در قبالت نامی از اون نیست. یعنی متاسفانه بعضی اوقات مادیات دنیوی متاسفانه همه امروز همه احترام و محبت و همه چیز به اساس مادیات شده. دیگه بعضی اوقات بعضی مردمی هستن که اینقدر محبت مال و ثروت و سرمایه دنیا و چرک دنیا در قلب از اینها اینقدر جایگزین شده که متاسفانه دیگه از همین دنیا و طرف دیگه جایی را نمیبینن. این قبری است و آخرتی است، حساب کتابی است، جنتی است، دوزخی است، متاسفانه به هیچ توجه نداره. از این خاطر برادر گرامی خیر و برکتی است که در اونجا همه چیز شفاف باشه و واضح باشه. در هر اداره در یک اداره که اونجا به صورت شفاف حسابدهی باشه، مدارک مصرف و مدارک درآمد مشخص باشه، اونجا خیر و برکت است. پدیده دزدی یک پدیده بسیار خطرناک، یک عمل بسیار زشت، خصوصا در محیط هایی که اون محیط هاری خالی از اخلاق اسلامی باشد، بر مبنای اصول تربیتی ایمانی اسلام اونجا رشد نکرده باشه. این دزدی یک چیزی عام است. اما طفل اگر از زمان ابتدای زندگی بر مبنای حس حضور و نظارت پروردگار و ترس از الله سبحانه و تعالی این طفل ما رشد نکند، یعنی رشد نکند و در این صورت به این امانت به حساب به این ترس از الله سبحانه و تعالی عادت هم نکند و ترس الله سبحانه و تعالی در قلب و در فکری از این جایگزین نشود، بنابراین این شخص به تدریج به جانب دزدی و حیله‌گری و خیانت حتما کشانیده میشه.
طفل باید از اما ابتدا طوری برای ازی در فکری ازی ما افکار اسلامی را جایگزین بسازیم که حتی هیچ کس هم نباشه اونجا الله را حاضر و ناظر بدانه. یعنی هیچ کس نباشه اونجا الله حاضر و ناظر باشه. باز در این صورت بله سلام علیکم ورحمت الله. علیکم سلام. سلام علیکم مولوی صاحب، خوب هستین؟ الحمدلله زنده باشید. شکر برادر، بفرمایید. مولوی صاحب فرق بین فرض و واجب و سنت و مستحب چی است؟ درست. چرا کل از این زیادتر مردم ها فرض که سنت و که واجب کلش یک رقم میپندارن؟ میگن که ریش ماندن مثلا سنت است ولی اگر ریش نمانی در هر جای بیری تغییر توهینت میکنن با وجود که سنت است. فرق بین سنت و واجب و فرض میشه که برای ما همینجا واجب بسازیم؟ درست معلومات میتونم برات. شکر. بخیر باشین. زنده باشی. برادر گرامی، احکام یا حکم شرعی به 5 دسته به صورت البته از لحاظ جمهوری علما، نظر جمهوری علما، حکم شرعی به 5 دسته تقسیم میشه. 1. حکم شارع، یعنی شارع که عبارت از الله و پیغمبر است، یک عملی را از شخص مکلف طلب میکنه و طلب آن هم به صورت جزمی و به صورت قطعی است. شریعت یک عملی را از شخص مکلف طلب میکنه که باید او را انجام بده و این طلب شارع هم به صورت قطعی است. این را فرض میگن. مثل که الله سبحانه و تعالی فرموده که شما نماز بخوانین، روزه بگیرین، حج کنین، زکات بپردازین. این را فرض میگن. و همه قسم شاری الله پیغمبرش یک عملی را از یک شخص مکلف ترک آن را مطالبه میکنه که او را تو انجام ندی به صورت قطعی. او حرام است. او چی است؟ حرام است. 3. شاری از شخص مکلف یک عمل را مطالبه میکنه مگر به صورت قاطعی و به صورت جزم نیست. او سنت است. شارع و شریعت یک شخص را مثلا یک عملی را از پیش میخواه که او را ترک بکنه مگر ترک از او به صورت قاطع و قطعی و جزمیت نیست. او به حساب مکروه است. شارع یک عملی را از یک شخص برش اختیار میته که انجام میته یا انجام نمیته. اگر انجام هم بته به او ثواب نیست، اگر انجام ندیه برای از او گناهی نیست، او را مباح میگن. پس به این صورت که اگر کسی یک عمل فرضی را انجام میدهد، الله سبحانه و تعالی برای او ثواب میدهد و به ترک آن گناه است و به انکار از او انسان کافر میشه و مرتکبین از روز قیامت برای از او جزا است. و همین گونه حرام، کسی که اگر یک حرامی را ترک بکنه، الله سبحانه و تعالی برای از او به ترک ثواب میدهد. به انجام آن گناه است و به حلال دانستن آن انسان از دایره اسلام بیرون میشه. پس سنت به انجام از او ثواب است و مکروه به ترک آن ثواب است و به مباح به ترک و عمل آن نه ثواب است نه گناهی است. فکر کنم وقت برنامه ما تمام است. تا برنامه بعدی که ان شاء الله باز هم در خدمت شما قرار میگیریم. همه شما را به الله کریم رحیم میسپارم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.